تمام پیغمبران در این دنیا یک دعایی داشتند که الله سبحانه و تعالی دعای آنها را قبول گردانیده بود، مگر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این دعای خود را نگه داشت به روز قیامت تا که این امت را شفاعت کند. و شفاعت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در آخرت برای کسانی است که به الله سبحانه و تعالی شریک نآورده‌اند. در روایت ترمذی می آید که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرماید شفاعت من روز قیامت برای کسانی است که گناه کبیره کرده اند. اگر چندی که ما گناه کبیره کرده ایم اما به الله سبحانه و تعالی شریک نآورده ایم، به شفاعت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سزاوار خواهیم گشت. و در دیگر حدیثی است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را اختیار گذاشتند بین اینکه نصف این امت داخل جنت گردد و یا اینکه شفاعت را اختیار کند. حبیب خدا شفاعت را اختیار کرد تا اینکه تمام این امت را شفاعت کند. صحابگان گفتند که ای رسول خدا دعا کن که ما از اهل شفاعت گردیم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند شفاعت من در روز قیامت به خاطر هر یک مسلمان است.